امشب در 24 انتقادهای گسترده از دولت در ایران بعد از افزایش قیمت بنزین. افزایش قیمت بنزین تنها راهکار این روزهای کشور ما نیست. درب لگنسازانی که تحت عنوان خودروساز خود را معرفی می‌کنند را تخته کنید. همزمان با اعتراض شماری از نمایندگان در مجلس، نگرانی از موج جدید گرانی‌ها بالا گرفته. چه وضعیه درست کردید؟ گلمون از صبح میسوزه، چشامون داره میسوزه. ادامه بحران گسترده آلودگی هوا در ایران و تعطیلی مدارس و دانشگاه‌ها در نیمی از استان‌ها. شهر تهران هم آلوده‌ترین شهر جهان نام گرفته. و گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از افشای طرح تهران برای حمله به سفارت اسرائیل در اوگاندا و سنگال. نیروی قدس سپاه یک شهروند اوگاندایی رو برای عملیات استخدام کرده بود. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام و وقت بخیر. در واکنش به اعتراضات مردم به تغییر نرخ بنزین، معاون اول رئیس جمهوری ایران میگه درآمد حاصل از این افزایش قیمت صرف معیشت مردم میشه. محمد رضا عارف گفته برای ادامه این طرح نظرات مردم رو هم بررسی میکنه. در همین حال به گفته فاطمه مهاجرانی، سخنگوی دولت، هدف از سه‌نرخی شدن بنزین جبران روزانه 23 میلیون لیتر کمبود سوخته. همزمان اما در مجلس ایران شماری از نمایندگان از این تصمیم انتقاد کردند. اما در خصوص بنزین جناب آقای دکتر پزشکیان، افزایش قیمت بنزین تنها راهکار این روزهای کشور ما نیست. درب لگنسازانی که تحت عنوان خودروساز خود را معرفی می‌کنند را تخته کنید که خودروهایی که می‌سازند نه کیفیت دارد نه ایمنی، بلکه بیشترین مصرف سوخت را در دنیا به خود اختصاص دادند. صرف جوی سوخت را در مبدأ کنترل و نظارت کنید. چرا هر دولتی که پای کار می‌آید حریف خودروسازان نیست؟ و اما نرخ بنزین، دوستان کمیسیون انرژی، آیا درآمد مردم به دلار است که شما بنزین را به دلار به مردم ایران را منت میکنید؟ چرا دارید بالاخره مردم ایران را دارید در مسیر چند راهی قرار میدهید؟ آیا بنزین خط قرمز من شما نیست؟ برای مردم ایران چه کردیم که الان داریم توقع داریم یک شبه میخوایم بنزین را گران بکنیم؟ همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن و سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ با ما هستن. شاید با تو شروع میکنم. این دعوای مجلس و دولت چقدر واقعی است، چقدر زرگری است، چقدر اصلا دولت میتونست قیمت ها رو حفظ بکنه؟ به باور من دعوای جدی نیست. اینایی که با عنوان نماینده اونجا نشستن طبعا باید صحبت‌هایی بکنن که حوزه انتخابیشون رو، کسانی که بهشون رأی دادن، به نحوی خوشنود بکنن که این فرد که نماینده ما خونده میشه داره حرف دل ما رو میزنه. اما خب در این موارد عملاً تصمیم گیری در سطحی نیست که مجلسی با این کیفیت، با این در واقع استقلال سیاسی که نداره و این شیوه انتخاب و این پایگاهی که در افکار عمومی براش عملاً تعریف نشده بتونه کاری انجام بده. مسئله یه تصمیمی هست که حکومت میگیره چون ناچاره، فشارهای اقتصادی به حدی رسیده، مسئله کمبود بودجه ناشی از تحریم ها و اینکه حکومت علاقه و تمایلی نشون نمیده به تغییر سیاست در منطقه، در روابطش با دنیا، در مسئله برنامه هسته‌ایش و مداخلت منطقه‌ای و موشکی، اولا ناچارش میکنه به شکلی هزینه هاش رو کم بکنه. منتها یه نکته به نظر من مهمه، این یک تصمیم اقتصادی نیست. یعنی نمیشه گفت خب برای حکومت تصمیم اقتصادیه، برای کسانی که خودرو دارن یه مسئله معیشتیه. برای حکومت به باور من این تصمیم امنیتی سیاسیه و برای مردمی که براشون مسئله قیمت بنزین یک نوع کده، انگار کد آبان 98، مسئله فراخوانی حافظه‌شون به اون چیزی هست که میشه به تعبیری گفت معیشت رو، بعد اعتراض رو و سرکوب خونی رو به هم پیوند میزنه. برای اونها این مسئله یک مسئله در واقع نشانگان سرکوب هست، نه صرفا مسئله معیشتی و اینکه الان چیکار بکنیم. چون وقتی کلیت رو نگاه میکنن این پاسخ نمیده. یعنی ساختار کلی مصرف، مسئله ناوگان فرسوده، اتومبیل هایی که مصرفشون بالاتر از میانگین جهانیه، شیوه توزیع، اینا حل نشده. برای همین به نظر نمیرسه با این افزایش تدریجی تغییر اتفاق
بیفته. مضافاً این که در خبر بود ما گفتیم که این افزایش قیمت دولت میگه درآمد حاصل از این رو صرف مردم میکنه، منتها تجربه جمعی مردم در این افکار عمومی دیده که این تغییرات در قیمت‌ها، این افزایش عوارض در بخش‌های مختلف بر نمیگرده در خدمت مردم قرار بگیره. در نهایت تلاشی است برای اینکه حکومت، دولت در واقع بخشی از کسری بودجه‌اش رو به این شکل با کم کردن هزینه‌ها جبران بکنه. خانم بازوبندی، آیا راهکار دیگری جلوی دولت بود به جز افزایش قیمت‌ها؟ والا عمده ترین راهکاری که جلوی دولت هست اینه که دست از این لجبازی های که کشور رو به بنبست سیاسی و اقتصادی رسونده برداره و یک راه چاره اساسی برای این وضعیت بتونه دست پیدا کنه. ببینید با این پافشاری کردن، من کاملا با آقای علوی موافقم، این یک مسئله امنیتی است. در این مقطع این اتفاق میفته در حالی که کمتر از یک ماه پیش اون بلبشو و اون سیر که بانک آینده رو اون شکلی اعلام کردن جلوی چشم مردم، چجور پولهای مردم دزدیده شد ازشون، به خارج از کشور منتقل شد و با اون میدونید یعنی با یک وقاحت ساختاری واقعا نظام با اتفاقات مختلفی که در طی این مدت اخیر رخ داده واقعا داره با مردم مواجه میشه. بزرگترین راهکاری که پیش پای دولت هست اینه که دست از این وقاحت ساختاری و دست از این پافشاری و به این بنبست کشاندن و اصرار در این بنبست ماندن بردارن. از لحاظ اقتصادی ببینید ایران درسته که ما زیر ساختامون خیلی مثلا وضعیت اسفباری داره، زیر ساختها قدیمی هستن، تولید بنزین کیفیتش پایینه، تولید بنزین محدوده، امکانات بسیار قدیمی هست. اما از یک طرف دیگه ما وقتی نگاه بکنیم از لحاظ موقعیت استراتژیک ایران در روی نقشه جهانی انرژی میبینیم که ایران واقعا نباید الان امروز در اینجا قرار میگرفت. کشوری که دومین بزرگترین منابع گاز دنیا رو داره به هیچ خط لوله با معنایی وصل نیست، ترمینال تولید گاز مایع نداره، نفتش رو باید توی کیسه زباله از در پشتی بفروشه به پالایشگاه‌های خیلی کوچک چین به اسم نفت رأس الخیمه و نفت عراق و نفت مالزی. یعنی این وضعیتی که امروز ایران، وضعیت اقتصادی که امروز ایران دچارش هست و این آقایون میخوان با این از این ستون به اون ستون فرج پیش بردن مملکت، اوضاع اقتصادی با حالا یه مقداری مثلا بنزین رو بالا ببرن، یه مقداری مالیات رو افزایش بدن، یه مقداری این کار رو بکنن از این جیب به اون جیب، واقعا راه چاره اساسی نیست. یعنی موقعیت اقتصادی ایران موقعیت بسیار بسیار خطرناکی است. نباید در این موقعیت می بود. این برچسب زخم‌های موقتی این شکلی درمان قطعی برای بیرون آمدن از مشکلات و این بنبست‌ها نیست و راهکار اصلی واقعا همونجور که آقای علوی هم فرمودن در اون لجبازی استراتژی که نظام جمهوری اسلامی به نظر من باید جستجو بشه. شاهد افزایش قیمت‌ها، به خصوص افزایش قیمت سوخت در ایران، خاطره تاریخی بسیاری از ایرانیان رو میبره به سمت اعتراضات سراسری. در شرایط فعلی این سه‌نرخی کردن بنزین چه تصویری به ما میده در اون چارچوب راهبرد کلی حاکمیت برای کنترل اعتراضات، ناآرامی‌ها در این شرایط بسیار پیچیده فعلی؟ خب به نظر میرسه حکومت این رو به یاد داشته. یعنی درسته میدونه که این کد یادآور آبان 98 هست، اما هم داره میسنجه حساسیت مردم رو با دست گذاشتن روی نقطه‌ای که یادآور رنجشون هست، رنج سرکوبشون. همین که در چارچوب یک راهبرد به باور من کلی‌تر اقتصادی امنیتی عمل میکنه. به ما میگه که اولا خودروهای نوشماره در واقع اینها چیز نمیگیرن، اینها سهمیه نمیگیرن. بعد در دستور عمل و قانونش میگه که نرخ 3500 و 1500
حفظ میشن 5000 میاد. انگار استراتژی هست که حالا افکارو میگه دیگه، همون استراتژی قورباغه پز، یعنی زیر این دیگ رو به تدریج گرم میکنه تا به باور خودش بتونه اون اعتراض خیابانی رو که پتانسیلش به لحاظ سیاسی و البته اقتصادی و معیشتی وجود داره کنترل بکنه. در چارچوب این استراتژی طبقه بندی اجتماعی هم صورت میگیره دیگه، یعنی انگار اونهایی که با فشار اقتصادی در شرایط دشواری اتومبیلی خریدن، فارغ از این که این اتومبیل ششمشون هست یا نه، اولین اتومبیل زندگیشون مثلا بعد از سالها کار و زحمت و رنج هست، اونها عملاً از دایره امتیازات دولتی برای دریافت یارانه محروم میشن. این سیستم طبقه بندی هم با درست کردن چالشی بین گروه‌های اجتماعی میخواد به شکلی مدیریت بکنه احتمال اعتراض رو. شما مستحق گرفتن یارانه هستی، این گروه دیگر مستحق نیستن. با این جداسازی هم پیام میده به جامعه که برخی از جامعه میتونه با ما باشه، امتیاز میگیره، بخشی هم اساساً به عنوان به نوعی جنگ با طبقه فروده است، چون یه درصدی اینا اتومبیل چندمشون هست، بیشترشون کسانی هست که میخوان اتومبیل داشته باشن، چون ما در ایران سیستم هم نقل عمومی قابل اعتنایی هم که نداریم. به این ترتیب در این چارچوب حکومت میدونه امکان واکنش شدید مردم وجود داره سر تجربه آبان 98، از اون طرف شرایط اجتماعی به شکلی نیست، حتی مثل آبان 98 به لحاظ اقتصادی و اجتماعی و البته پایگاهش در افکار عمومی و البته توان منطقه‌ایش در حدی نیست که بتونه در داخل به قدرت سرکوب بکنه، احیانا نیروی نیابتی عراقی هم بیاره اگر لازم داشت در خوزستانشون استفاده بکنه. این وضعیت دیگه وجود نداره. به این ترتیب در این چارچوب سیاست به اصطلاح قورباغه وضع تدریجی تلاش میکنه که مانع بروز اون اعتراضات بشه. به نظر میرسه از اون طرف هم این که مردم از این خشمگینن و این بهشون به یادشون میاره که به چه شکلی از رهگذر برنامه‌های به اصطلاح اصلاح قیمت‌ها سرکوب تقویت میشه، چون در نهایت در واقع درآمد حاصل از این پول در سفره مرد دیده نمیشه، در این حال اون اینا رو خشمگین‌تر میکنه. لزوما این خشم به این معنا نیست که در خیابان خواهند بود یا این خشم نمیشه بلافاصله به خیابان ترجمه کرد، اما در نهایت تشدید شکاف‌های بین حکومت و مردم و روندن قشر بیشتری از مردم که به اصطلاح سیاسی نیستن به سمت مردمی که میدونن این مسئله صرفاً اقتصادی نیست، تمام مسئله سیاسی هست، کار حکومت رو در آینده دشوارتر خواهد کرد. لطفاً با ما بمونید. میخوام الان بخشی از پیام‌هایی که مخاطبان ایران اینترنشنال هم برای ما درباره همین قیمت جدید بنزین فرستادن رو پخش کنیم. افزایش قیمت بنزین حداقل بین 5 تا 10% روی همه کالاها به خاطر هزینه‌های جابجایی و حمل و نگهداری تأثیر خواهد گذاشت و افزایش خواهد داد. بنابراین بایستی منتظر یه همچین افزایشی تو قیمت همه کالاها از خودرو، چون خود خودرویی ها هم خودشون رو مجاز خواهند دونست با وجود که اونها برای به اصطلاح هزینه هاشون واقعا نقشی برای بنزین وجود نداره تو هزینه هاشون، اما خب اونها هم افزایش خواهند داد. به هر حال بین 5 تا 10% موجب افزایش همه قیمت ها خواهد شد. الان با این گرانی بنزین خب ابتدا حمل و نقل گرون میشه و چیزهای جانبی مثل روغن، لنت ماشین و لوازم یدکی که مربوط به ماشینه گرون میشه. خب ما نزدیک طبق آمار خودشون 23 میلیون فقط تو تاکسی های اینترنتی دارن کار میکنن. خب این سهمیه سوختی که به اینا میدن 5 روز اول رو کفاف میده، بقیه‌اشو باید آزاد بزنن. خب از اون ور این مبلغی که اضافه میشه به سوخت خب روی کرایه ها بیاد و همینجوری برید، چون حمل و نقل این اجناسی که از شهرستان‌ها یا بنادر میخواد بیاد تهران خب اونم افزایش پیدا میکنه و همه چی وابسته به ایناست که نهایت اون ضرری که تو این گرانی بنزین میکنن خود مردم هستن. همچنان با همکارم شاهد علوی هستیم از استودیومون در واشنگتن و خانم سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ. خانم بازوبندی، عواقب زنجیره‌ای این افزایش قیمت چه میتونه باشه؟
بیننده ها خیلی این رو به دقت و به طور کامل تحلیل کردن. ببینید هزینه حمل و نقل و هزینه سوخت همه جای دنیا یک نقش اساسی برای افزایش تورم بازی میکنه. یعنی مواد غذایی که قرار جابجا بشن، تا اون تاکسی اینترنتی، تا هزینه های حتی کرایه خونه، وقتی که صاحبان منازل ببینن که به هر حال قیمت ها همه چی داره میره بالا، اونها هم باز احتمالاً درخواست کرایه بیشتری خواهند کرد. یعنی یک تأثیر همه جانبه همواره افزایش قیمت بنزین، به خصوص در اقتصاد ایران. در اقتصاد ایران قیمت بنزین یک حکم، یک مثلا سیگنالی رو داره که در واقع خبر پیش درآمد افزایش شدید تورم و افزایش دوباره تورم رو میده. از لحاظ اجتماعی و امنیتی هم خب به هر حال میتونه تبعاتی داشته باشه، با توجه به اینکه همونطوری که مفصل بهش اشاره شد در قسمت اول برنامه، به هر حال این افزایش قیمت با تجربه خونین آبان 98 همراه هست و بعد از اون هم ما دوباره سال 2022 بعد از کشته شدن ژینا مهسا امینی به هر حال یک دور دیگری از اعتراضات رو داشتیم. یعنی جامعه ملتهب هست، مردم آماده انفجارند، اما اینکه این سرکوب و این غم و این افسردگی جمعی که دولت جمهوری اسلامی به مردم تحمیل کرده، واقعا چقدر توان و چقدر انرژی برای اعتراض در مردم باقی بگذاره، واقعا خیلی سخته که پیش بینی کرد. ولی به هر حال اتفاقات دیگری هم که دست به دست هم دیگه، حالا عوامل خارجی، بحث تحریم ها، بحث بنبست هسته‌ای، حالا آینده احتمالی مذاکرات به بنبست رسیده با آمریکا و اون مثلا فساد همه جانبه داخلی که نظام بانکی رو زیر فشار برده، نظام صندوق‌های بازنشستگی به شدت تحت خطر هستن. یعنی متاسفانه من یک زنجیره از اتفاقات اقتصادی بسیار شکننده رو پیش رو میبینم با این وضعیت فعلی، مگر اینکه به هر حال یک کسی در داخل اون سیستم تصمیم بگیره که از این دور برگردون بنبست که به بنبست داره میبره وضعیت جمعی کشور رو برگرده و یک تغییرات اساسی ایجاد کنه. شاید میشه حدس زد که خود حکومت هم بعد از این جنگ 12 روزه، بعد از اعتراضات گذشته به افزایش قیمت‌ها، نارامی‌های دیگری که در ایران هست، خیلی دست به عصا بخواد حرکت بکنه. این که قیمت‌ها رو بالا بردن نشون میده واقعا دیگه چاره دیگری نداشتن. بله، عملاً با توجه به اون تجربه، ولی یادمون نره پزشکیان به صراحت در زمان انتخابات یا در واقع رأی‌گیری ها، تبلیغات برای رأی‌گیری میگفت که ما قیمت بنزین رو بالا نمیبریم، به خاطر اینکه وضعیت رو به نظر من تصور درستی از وضعیت داشت. مسئله جنگ 12 روزه و طبیعتاً تأثیری که روی پایگاه اجتماعی حکومت در میان طرفدارانش داشت، از دست دادن نیروهای نیابتی در منطقه، تضعیف شدیدشون، حالا جدا از مسئله حوثی‌ها که هنوز به هر حال به شکلی امکان عملیات کردن دارن، و البته در داخل با مسئله اجرا شدن مکانیزم ماشه و بازگشتن همه ترمیم سازمان ملل کار بسیار دشوار کرده. حالا حکومتی که وعده داده قیمت بنزین رو بالا نمیبره، به نقطه‌ای رسیده که میدونه برای حداقل صرفه‌جویی در واقع ناچار این کار رو انجام بده. یعنی دولت از سر ناچاری این کار رو کرده. همین در واقع اونچه که برای بحث بودجه مطرح هست، در حدی که من داشتم میخوندم درش هیچ پیشبینی خاصی برای بودجه‌های عمرانی نشده. یعنی چنان وضعیت بر حکومت و دولت دشوار شده که تنها تلاش میکنن بتونن حقوقها رو پرداخت بکنن و به اصطلاح چرخ مملکت رو با همین وضعیت بگردونن. اما نکته قابل توجه این هست، هنوز در این شرایط، در حالی که میدونه امکان اداره وضعیت به این شکل عملاً غیر ممکنه یا به دشواری بسیار داره ممکن میشه براش، و اینکه این میتونه در
در یک حالت انفجاری مردم رو به شکلی به خیابان برگردونه که دیگه نشه مثل 1401 یا 98 سرکوبش کرد، اما ناچار این کارو بکنه. اما با این وجود حاضر نیست در سیاست‌های در واقع استراتژیکش در رابطه با جهان و منطقه تجدید نظری بکنه. به این معنا من فکر میکنم حکومت گرفتار شده در دام و در تله ایدئولوژیکی افتاده که نمیتونه ازش بیرون بیاد، در حالی که این تله میتونه در نهایت خفش بکنه. ممنونم از هر دوی شما. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن و سارا بازوبندی کارشناس اقتصادی از هامبورگ. در ایران بحران آلودگی هوا در نقاط مختلف کشور ادامه داره و سازمان هواشناسی نسبت به افزایش آلودگی هوا در تهران و 10 شهر بزرگ دیگه تا یکشنبه آینده هشدار داده. مشهد، اصفهان، ارومیه، تبریز، یزد و عراق از جمله این 10 شهر هستند. همزمان وضع هوای اهواز، خرمشهر و 11 شهر دیگر خوزستان هم در شرایط ناسالم قرار گرفته. در همین حال شرکت سوئیسی IQR هم تهران رو در میان 10 شهر آلوده جهان معرفی کرده. اما همزمان با افزایش آلودگی هوا در تهران، سخنگوی اورژانس تهران گفته میزان تماس شهروندان ساکن پایتخت در هفته گذشته با اورژانس به دلیل مشکلات تنفسی 15% بیشتر شده و همزمان عباس شاهسوانی از اعضای هیئت علمی دانشگاه علوم پزشکی بهشتی گفته در یک سال گذشته بیش از 54,000 نفر به دلیل آلودگی هوا در ایران جان باختند. چهارشنبه 5 آذر وضعیت آلودگی هوای تهران. خب یه دفعه یه بمب شیمیایی بزنید خودتون رو راحت کنید، بارم راحت کنید از دست خودتون دیگه. چه وضعیه درست کردید؟ گلمون از صبح میسوزه، چشامون داره میسوزه. حالا آبو میگیم بارندگی نیست، تازه اونم به خاطر مدیریت غلط آبای زیرزمینی این وضعیت رو درست کردید، کم آبی و اینا. حالا اینو میگیم بارندگی، این که دیگه آلودگیه، معلوم نیست چی کار دارید میکنید. اگر اونجا رو ببینین، اون کوه سمت اشتهار ده که از اون آلودگی اومده بیرون و تقریبا خط آلودگی روی 2000 متره و سطح شهر کرج هم میبینین به چه صورته. یعنی یه دونه ابری از دود و کثافت به قطر 700 متر، چون کرج توی ارتفاع 1300 متره، 700 متر ضخامت این آلودگی روی سطح کرج، شهری که یعلاق تهران حساب میشد. متاسفانه اینجا رو که میبینید شیراز یکی از شهرهایی که معمولا آلودگی هوا نداشت و الان میبینید غبار شهر رو. اینم دستپخت جمهوری اسلامی. اینجا شهر اصفهان هست و میخواستم از طریق این ویدیویی پیام بدم به آقای نتانیاهو و آقای ترامپ و اون پیام این هستش که اصلا نیازی نیست شما هزینه کنید و با ما بجنگید. ما رهبران دیدیم که اینجا دارن به راحتی ما رو میکشن و زنده به گور میکنن. روزبه اسکندری، پژوهشگر محیط زیست از تورنتو به من پیوسته. پیش از هر چیز آقای اسکندری، چیزی که برای من عجیب هست، ایران کشوری بسیار پهناوره ولی میبینیم از شمال تا جنوب شهرهای مختلف آلوده هستن. دلیلش چیه که اینقدر گسترده است این آلودگی؟ این نشون میده که مدیریت مسئله آلودگی هوا و حکمرانی محیط زیستی معیوبه. به همین دلیل هم که به تهران و کلان شهرهای اصلی ایران محدود نشده بحث آلودگی هوا. حکمرانی ناکارآمد معنیش همین چیزیست که ما میبینیم، یعنی نبردن صنایع به خارج از شهرها، همچنان تردد خودروهای فرسوده و البته استفاده از سوختهای سنگین در نیروگاه‌ها به خاطر ابربحران انرژی که البته محصول پزشکیان اون رو ناترازی میکنه. آیا کاری هست که در کوتاه مدت الان بتونن بکنن؟ چون در این سایت های کیفیت کنترل هوا مثل همین IQR که شرکت سوئیسی هست، تهران دائما در لیست اون 10 تای بالاست، بالا میره پایین میاد اما از 10 تا پایینتر نمیره. کاری هستش که به خصوص در پایتخت بتونن در کوتاه مدت انجام بدن؟
ببینید در کوتاه مدت فقط میشه مدارس رو و اداره ها رو تعطیل کرد که این هم به حل بحران نیست، به نحوی کاهش تماس مردم هست با آلودگی. خب شاخصهای AQI که کنترل کیفی هوا رو بر مبنای اون ما میسنجیم خب بیشتر از 200 هست، یعنی وضعیت بسیار خطرناک هست. اون ذره های کوچکتر از 2.5 میکرومتر یا PM2.5، اکسیدهای نیتروژن، دی اکسید گوگرد، اوزون، مونوکسید کربن، اینها پراکنده هستند. و البته این نکته هم وجود داره، ما به خاطر نزدیکتر شدن فصل سرما با پدیده اینورژن یا وارونگی دما هم روبرو هستیم، یعنی یک لایه گرم قرار گرفته در بالای سر مردم و اجازه نمیده که این چتر آلودگی اصطلاحاً جا به جا بشه. در عمل به گونه‌ای که انگار شما درون خودرو هستید و لوله اگزوز رو به داخل خودرو هدایت کردید. صنایع باید در بلند مدت منتقل بشن به خارج از تهران، باید ناوگان عمومی تقویت بشه، در نیروگاه بریم به سمت استفاده از سوخت‌های پاک و تجدیدپذیر. اما در کوتاه مدت تنها کاری که میشود کرد مجهز کردن مردم هست به ماسکایی مثل N95، درخواست کردن از مردم که بیرون نرند، اگر رفتن فعالیت‌های هوازی انجام ندهند و البته تا جایی که میتونن از سفرهای غیر ضروری شهری خودداری کنند و ترجیحاً از اتوبوس یا مترو یا حالا بالاخره ناوگان‌های ترابری عمومی استفاده بکنند. برای کوتاه مدت حقیقتاً کاری نمیشود کرد. در بلند مدت هم خوب نشون داده سازمان وزارت محیط زیست که دچار کمبود ابزار مدیریتی است. یعنی ما قانون هوای پاک رو داریم اما اجرا نمیشه. همین گزارش قبلی شما اشاره میکرد به بنزین‌هایی که قرار گرون بشه. خب آیا این بنزین کیفیت داره؟ آیا مازوت یا گازوئیلی که در نیروگاه سوزانده میشه کیفیت داره؟ خیر. به جای اینکه بریم به سمت اینکه کیفیت حامل‌های انرژی رو بالا ببریم، فقط حکومت قیمت‌های اونها رو افزایش میده که علاوه بر به وجود آوردن حالا ناامنی‌های اجتماعی در عمل داره به بحران آلودگی هوا هم دامن میزنه و اون رو تشدید میکنه. ممنونم از شما. روزبه اسکندری، پژوهشگر محیط زیست از تورنتو کانادا با ما. ایران اینترنشنال به اسنادی دست یافته که نشون میده نیروی قدس سپاه پاسداران قصد داشته با نارنجک به سفارتخانه‌های اسرائیل در اوگاندا و سنگال حمله کنه. بر اساس این اسناد یک شهروند اوگاندایی توسط زاهد جواد، عضو پاکستانی نیروی قدس، استخدام شده و از او خواسته شده بود از سفارتخانه‌های اسرائیل فیلمبرداری کنه و بعد به اونها حمله کنه. این شهروند اوگاندایی که با نام مستعار رمبو شناخته میشد، گفته یک عضو ایرانی نیروی قدس از طریق واتساپ با او تماس داشته و هزینه عملیات رو هم تأمین کرده. منابع مطلع به ایران اینترنشنال گفتند 3 عضو ایرانی این شبکه به نام‌های میثم صحرایی، رضا قبادی و عباس محمد نعیم از یگان 840 نیروی قدس وابسته به یزدان میر معروف به سردار باقری هستند. همزمان اسناد پرواز هم نشون میده هواپیمای باری 747 شرکت فارس قشم ایر وابسته به سپاه در شهریور و آبان امسال 2 بار سلاح از ایران به اوگاندا منتقل کرده. منابع میگن بعد از سقوط بشار اسد، ایران از کشورهای شرق آفریقا به عنوان مسیر جدید انتقال سلاح به حوثی‌های یمن استفاده میکنه. اون منو رمبو صدا میزد. نمیدونم چرا منو انتخاب کرد. من سر ساختمون دیده بودمش، بهم یه پیام فرستاد، گفت رمبو چطوری؟ دوستت دارم رمبو. بهم گفت ایرانه و میخواد برگرده پاکستان. تقریبا 3 ماه پیش. بعد بهم گفت رمبو میتونی یه ویدیو 1 دقیقه‌ای برام بگیری؟ گفتم مشکل نیست. بعد براش ویدیو رو گرفتم. بعد ازم خواست برم یه جای دیگه و تصویر بگیرم. از سفارت اسرائیل عکس بگیرم. سفارت اسرائیل تو اوگاندا. بهم گفت میری اونجا یه ویدیو میگیری. بهم گفت میری عکس میگیری، مشکلی هم پیش نمیاد. میخواستن اینجا یه کاری بکنن. میتونستن آدما رو بکشن. آرش آرامش، اقدام و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای آرامش، در این حالی که بسیار ناکارآمد هست معمولاً سپاه پاسداران در اقدامات فرامرزی این چنینی، ولی مشخصه که خیلی به جد دنبال آسیب زدن به منافع به خصوص اسرائیل هستند. تا چه اندازه به نظرتون سرویس‌های امنیتی اسرائیل اصلا میتونن و کشورهای دیگر مقابله بکنن؟ اگر یک حکومتی با تمام منابعش به جد دنبال آسیب زدن هست، بالاخره ممکنه در یک جایی یک راهی پیدا بکنه و آسیبش رو بزنه، نه؟ خب میشه امکانش هست، ولی این امکان رو شما با کار سازماندهی شده و علمی اطلاعاتی کاهش میدید.
به طرق مختلف. طریق اولش این هستش که بسیاری از این تمام این پروازها و به خصوص آمد و شده اونا که تابع ایران هستن به کشوری مثل اوگاندا خب بالاخره مستقیم و غیر مستقیم رصد میشه، در اون شکی نیست. نکته دوم این هستش که رخنه بسیار زیادی که نیروهای اطلاعاتی اسرائیل در نیروهای اطلاعاتی امنیتی جمهوری اسلامی کردن خودش باز یک منبع جلوگیری دیگر است. بسیاری از این عناصر اطلاعاتی که یا به استخدام اسرائیل در آمدن یا بالاخره به هر دلیلی همکاری یا به زور یا به ضرب همکاری اطلاعاتی میکنن با اسرائیل، اینها هم باز یک منبع دیگه این که باعث دادن اطلاعات و جلوگیری از این توطئه ها و حملات خواهد شد. ولی در مجموع آنچه که دکترین دفاعی جمهوری اسلامی بوده هیچ وقت حمله های خرابکارانه خودش نبوده، همیشه بر اساس اون برنامه هسته‌ای، گروه‌های نیابتی و بعدم دفاع موشکی و برنامه موشکیش بوده. برنامه موشکیش که دفاع موشکی ندارد ولی برنامه آفنده موشکیش تا حدی به قول معروف یک نتیجه‌ای داد. گروه‌های نیابتیش به شدت ضربه خوردن ولی باز جمهوری اسلامی دارد سعی در تسلیح اونها و باز تعمیر اونها می‌کند. خب برنامه هسته‌ایش هم که فعلا تعطیل است، به صدمات بسیار گسترده بهش خورد بعد از بمباران. حالا سوال اینجاست، حالا اوگاندا شما اگر خب تاریخ هم نگاه بکنید کلا یک تاریخ جالبی داره دیگه. یعنی یکی از کسانی که اتفاقا در عملیات آزاد کردن گروگان‌ها خیلی خیلی سالهای پیش در عملیات مستقیم دخیل بوده همین آقای نتانیاهوست دیگه. در اون موقع اگه اشتباه نکنم صدفان یا سروان نیروهای ویژه نیروی زمینی ارتش اسرائیل بود که یک حمله خیلی معروفی کرده مثل رید آن امتبی، یعنی حمله ضربتی به فرودگاه امتبی که کلی از اسرای اسرائیلی هواپیمای گروگانگیری شده رو توسط تروریست‌ها از اونجا نجات دادن. اوگاندا هم بالاخره کشوری است که حالا رابطه حسنه‌ای آنچنان با ایران ندارد، نه اینکه رابطه بدی داشته باشه ولی رابطه آنچنان نزدیکی مثل سوریه برای ایران، سوریه اسد نیست، ولی با این وجود بالاخره آمده شد هست اینکه هواپیمای ترابری اونجا میشینه و میتونه بار اسلحه پیاده بکنه. نشان از سه چیزه. نشان اول اینه که آنجا بالاخره یک زدوبندی دارن، یعنی جمهوری اسلامی اونجا بالاخره یک سری سمپات داره، یا اینکه اونقدر فساد اداری گسترده هست که بالاخره با دادن رشوه و غیر و ذالک این کار انجام میشه. دلیل سومش اینه که شاید بسیار بی‌در و پیکره، یعنی این هم هیچ وقت از این حیطه محاسبات خارج نیست که شما بتونید هواپیما رو بنشونید و بار اسلحه از اون خالی بکنید تا کسی هم نفهمه. چقدر اصلا مسبوق به سابقه است برای دولت‌های مستقر؟ گروه‌های غیر دولتی که تروریستی شناخته میشن رو میدونم، اما دولت‌های مستقر دست به اقدامات این چنینی بزنن چقدر مسبوق به سابقه است؟ کمه دیگه نیست، به خاطر همین تعداد اندکی حکومتن که در لیست اسپانسر تروریسم قرار دارن. گروه تروریستی زیاده، از داعش و القاعده گرفته تا گروه‌های مختلفی که در زمان جنگ سرد گروه‌های تند کمونیستی، چپ‌های مارکسیستی، گروه‌های اسلامگرا، اخیراً گروه‌های راست افراطی نجات پرست، مثلا اینا گروه‌ها هستن. ولی کشوری که تو لیست استیت سپانسر، یعنی یک کشور حامی تروریسم قرار بگیره، به ندرت جمهوری اسلامی یکیشونه. سوریه اسد یکیشون بود، زمان عراق صدام حسین یکیشون بود. کوبا رو آقای ترامپ اضافه کرد به لیست همین اسپانسرهای تروریسم. کلا تعداد کمه، یعنی نگاه میکنه در هر قاره‌ای چند کشور محدودن. حتی کشورهایی مثل ارزم بزرگ شما بولیوی که ممکنه با ایالات متحده مشکل داشته باشن، یا کشوری مثل ارزم بزرگ شما چین که رقیب اصلی ایالات متحده حساب میشه، به عنوان استیت سپانسر یعنی حامی ایالتی، حامی کشوری و دولتی تروریسم حساب نمیشن. پس امر متداول یا امر رایجی نیست. متاسفانه شاید به خصوص برای فارسی زبان ها که خب اخبار فارسی زبان و اخباری که به ایران، افغانستان و تاجیکستان هست مربوط است نگاه میکنیم، خیلی اتفاقاتی که در این سه کشور میفته واقعا از روال عادی روزگار و یک زندگی نرمال خارج عادی سازی شده. یعنی شما فکر کنید اگر
شهروند هر کشور دیگری بودید و اخبار کشور رو نگاه می‌کردید و صحبت از تروریسم، صحبت از حمایت از حزب الله و حماس و از گروه متطرف تندرو چه سنی چه شیعه، حمایت یا مثلا استفاده از پول و فروش مواد مخدر برای کشتن ژورنالیست و فلان و غیره و ذالک در جای مختلف، استفاده از پولشویی، نمیدونم پول آدم روبایی، پول اسلحه، پول نفت، غیره و ذالک و پولشویی و کارتل های جنایتکار برای اینکه آدم در لندن و در نمیدونم واشنگتن و در نیویورک اینها آدم بکشن. یه مقداری گوش شنونده هم براش عادی سازی میشه دیگه. یعنی ببینید این فکر بعید میدونم در این 47 سال اخیر بیشتر از یک انگشت از کشورهای باشن که اینقدر سابقه توحش و شکستن قوانین بین المللی رو و نورم‌های متمدنه یک جامعه و دنیای متمدن رو مثل جمهوری اسلامی داشته باشن. سفارت که مردم رو میرن بالا، سفارت گروگان میگیرن، یک بار هم نه، سفارت امریکا و سفارت بریتانیا، سفارت ارزم کنسول عربستان آتش میزنن. هیچ کسی اینجا خط قرمزشون نیست. خانواده زندانیان سیاسی، خانوادهشون در اونجا، خانواده ژورنالیست ها در خود ایران، در خارج از ایران، خط توحش و خط قرمزی نبوده که جمهوری اسلامی به این راحتی رد نکنه و رد کرده. نکته آخرم که میخوام عرض کنم، دلیل داره که الان دوباره جمهوری اسلامی شروع کرده به این گستاخی‌ها. اونم اینه که دیگه فشاری که ترامپ گفت میذاره رو نمیذاره. جمهوری اسلامی در این چند ماه اخیر به صورت تاریخی نفت فروخته و به نظر میاد که دوباره بعد از اینکه ترامپ هم حمله کرد و به بساط گسترده‌ای از این برنامه اتمی جمهوری اسلامی رو چید، ولی دو کار کرد که به نظر من اشتباه محض بود. یکم دو بار مستقیما جلوی کشتن خامنه‌ای رو گرفت، یه بار توسط نتانیاهو که او رو در رصد داشتن و دفعه دومم ارتشفورد کوریلا فرمانده سابق سنتکام فرمانده مرکزی، و دوم هی میگه که اینها میخوان مذاکره کنن و من میخوام جمهوری اسلامی به یک دیلی قراردادی نتیجه معاهده برسن. همون کاری که دارد میکنه. یعنی میگم اگر ایشون یه بدشانسی که شاید طرفدارای جمهوری اسلامی آوردن اینه که رهبرشون مولاشون کسی مثل خامنه‌ای که لجوجه، اگر یک کمی آدم سیاستمدارتری بود و میخواست گارانتی بکنه نظامش رو برای سال آینده، مطمئن میتونست بدون 100% که اگر یک کمی کوتاه میامد و میخواست مذاکره‌ای رو نماینده باشه انجام بدن به ترامپ 100% قبول میکرد. و این بزرگترین بی‌مباهمه‌ای که من از این رئیس جمهورمون در آمریکا دارم، چون که میگم الان که میبینید فشارها بسیار کمتر شده. امیدوارم اینطور ادامه پیدا نکنه. آقای آرامش با ما بمونید. میخوام یه تیکه دیگه از این صحبت‌های یکی از این عوامل نیروی قدس سپاه پاسداران رو پخش کنیم که از تماسش و دریافت دستور برای رفتن به سفارت اسرائیل میگه. یه گوشی تازه خریدم. توی واتساپ از یه نفر دیگه پیام گرفتم که بهم گفت سلام، دوستت زاهد جواد این شماره رو بهم داده. بهم گفت میخوام باهات یه بیزینس کنم. صدام کرد رمبو برادر. خواست که یه ویدیو بگیرم. بعد بهم گفت میتونی بری سفارت اسرائیل؟ درباره سفارت بهم توضیح داد. سفارت اسرائیل. آقای آرامش، در یک منظر خب اقدامات تروریستی این چنینی سابقه طولانی داره توسط جمهوری اسلامی. از طرف دیگه آدمایی مثل این آقایی که دستگیر شده رو میبینه به نظر میرسه خیلی هم بدوی اقدام میکنن. من یادتون میاد اینجا در واشنگتن در کافه میلانو میخواستن سفیر، اون موقع سفیر بود بعد شد وزیر خارجه عربستان سعودی، عادل الجبیر، میخواستن ترور عادل الجبیر. بله عادل الجبیر. و رفتن کسی رو پیدا کردن، یک شخص ایرانی که 5 دقیقه تمرین یا تعلیم یا آموزش نه نظامی نه شبه نظامی نه اطلاعاتی نه ضد اطلاعاتی در کار خرید و فروش ماشین دست دوم بود و از اون خواستن اون به قول معروف هندلرش در سپاه از اون خواست با یک سری از سران کارتل های مواد مخدر در مکزیکو اینا رابطه برقرار کنه که اون هم خب این کار نبود و کسی که باهاش تماس برقرار کرد، پول داد و نقشه بمبگذاری در کافه میلانو رو کشید، مأمور مخفی FBI بود که او رو گرفتن و آخر زندان انداختن. دفعات بعد اینها در تایلند، در هندوستان، در مالزی، در جای مختلف سعی کردن حتی عناصر خودشون بفرستن. یعنی افسرهای سپاه قدس که باز اونها هم تلفات دادن و نتونستن ناموفق بودن، ولی اخیراً می‌بینید که از گنگ‌های مجرم و تبهکار، چه در اروپا گنگ‌های مال آسیای میانه، مال چچن، مال روسیه، مال گرجستان، آذربایجان،
تاجیکستان از اونها استفاده میکنن و در کشورهای دیگه از افراد محلی، ولی بالاخره میبینید که از پاکستان و افغانستان و تاجیکستان، گرجستان، آسیای میانه و غیر و ذالک همیشه سعی میکنن که از المان‌هایی که دارن استفاده بکنن تا باعث خرابکاری بشن. ولی خب باز جای شکرش باقیه که انقدر ناکارآمد و نالایق و نادانن، واقعا این کارم نمیتونن انجام بدن. اینجاست که ناکارآمدی جای شکر داره، ناکارآمدی سپاه در انجام عملیات تروریستی. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. علی لاریجانی دبیر شورای عالی امنیت ملی در سفارت ایران در پاکستان گفته تهران مذاکرات واقعی با آمریکا را میپذیره، اما نه مذاکرات ساختگی و نتیجه این گفتگوها هم نباید از پیش تعیین شده باشه. در همین حال وزارت خارجه فرانسه بعد از دیدار وزیر خارجه ایران با همتای فرانسویش در پاریس گفته از ایران خواسته شده به میز مذاکره برگرده. همزمان عراقچی به خبرگزاری فرانسه گفته از طرف آمریکایی‌ها هیچ روندی برای یک مذاکره واقعی و منصفانه وجود نداره. بریم به وزارت خارجه آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میسه که دوباره تکرار همون حرفایی است که در 5 ماه گذشته شنیدیم که طرف ایرانی میگه میخوایم مذاکره بکنیم، اما نه آنطوری که آمریکایی‌ها از پیش همه نتیجه مذاکره رو مشخص کرده باشن. طرف آمریکایی شرطی رو برای جمهوری اسلامی تعیین کرده که پیش از جنگ و زمانی هم که مذاکراتی رو داشتن انجام میدادن در عمان راجبی صحبت کرده بودن، بحث غنیسازی، و معتقدند که جمهوری اسلامی باید چنین چیزی رو بپذیره و بعد از اونه که اگر که بخوان صحبت بیشتری رو انجام بدن ایالات متحده پذیراست. ولی جمهوری اسلامی به نظر میرسه که مایل هست که راجب همون پیش شرط ایالات متحده بره مذاکره انجام بده. این حرفایی که شنیدیم حرفایی است که در این مدت به تناوب تکرار شده، اما سفر عراقچی به هر حال سفر مهمی هست. روی کاغذ از نظر عدد و آمار و ارقام سفر مهمی محسوب میشه. مدت‌ها بود که اینطور در یک پایتخت اروپایی آقای عراقچی با یک همتای اروپایی از 3 کشور اروپایی طرف برجام سابقا ننشسته بود. از این منظر سمبولیک حائز اهمیته و انتظار میره که شاید تأثیری بگذاره روی بحث آژانس. در روزهای گذشته راجع به صحبت‌های آقای گروسی با هم صحبت کردیم، یا آنچه که آژانس باید در این ماه‌ها انجام بده قبل از نشست بعدی شورای حکام، این که از جمهوری اسلامی جواب بگیره، یک شفاف‌سازی انجام بشه راجع به ذخایر اورانیوم غنی‌سازی شده، راجع به تأسیسات هسته‌ای تخریب شده، راجع به وضعیت فعلی برنامه هسته‌ای. ممکنه که این دیدار آقای عراقچی واقع برو روی اونها تأثیر بگذاره. این یک حدس و گمان هست، اما به جز حدس و گمان اتفاقاتی که افتاده، صحبتایی که کردن، محورهای گفتگو، بحث هسته‌ای بوده، خیلی کلی آمدند راجع به صحبت کردن. وزارت خارجه فرانسه بیانیه داده، بر اساس اون بیانیه این رو دارم میگم که خیلی کلی درش قید شده که راجع به مسئله هسته جمهوری اسلامی صحبت کردن، راجع به مسائل منطقه‌ای صحبت کردن، بحث غزه، بحث لبنان که برای فرانسه بسیار مهم هست. دوباره انگار که فرانسه بعد از دهه‌ها داره اونجا یک جانی میگیره در لبنان، راجع به اون با جمهوری اسلامی صحبت کردند و راجع به 2 تا فرانسوی، ژک پقی و سیسیل کولر که در ایران هستند، آزاد شدند مشروط، ولی هنوز نتونستن خاک ایران رو ترک بکنند. اینها محورهای گفتگو بوده. اما یک سفر مهم دیگر هم هست. این سفر فرمالیته‌ای هست به هر حال از سمت رئیس دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی، و اون سفر مهم دیگر حضور علی لاریجانی هست در پاکستان که به وضوح میشه اون رو ربط داد به ایالات متحده و به این تلاشی که جمهوری اسلامی داره انجام میده که بتونه مذاکره‌ای رو انجام بده، که بتونه از این شرایطی که درش هست بیرون بیاد. و به نظر میرسه که اونجا هم آقای لاریجانی دستش خالی مونده به خاطر آنچه که در توییتر نوشته. بهش اشاره کردی، چند خط نوشته، این که میگه ما دنبال مذاکرات تصنعی نیستیم، مذاکره واقعی میخوایم. این که ایالات متحده فکر میکنه که تمامی تحولات جهان دور اون میچرخه یک جور خودفریبی است و ما دنبال مذاکره واقعی هستیم. این بحث پیش شرط که در ابتدای سخن گفتم، این رو جمهوری اسلامی نمیپذیره، بحث پیش شرط عدم غنی‌سازی، و در انتها هم مکان رو امضا کرده که من از اسلام آباد این رو برای شما نوشتم و خب پاکستان هم رابطه نزدیکی با ایالات متحده داره. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.